سلام دوستان، حضور دوستان عزیزم. دازور علی هستم خدمتتون. عزیزان، امیدواریم در این پارت ویژه با تکنیک های فوق العاده مهم بازم در خدمتتون باشیم. دوستان عزیز، یه موضوع بسیار مهم هستش. به قولی میگن باستان شناسا به تو نشان میدن چه چیزی باید باشد، اما دازینگ به تو نشان میده زمین چه چیزی را آشکار خواهد کرد. ببین دوستان من، قدرت دازینگ در همین یک جمله کاملا مشخص هستش. عزیزان من، خدمت دوستان عرض کنم یه نکته خیلی کلیدی که روی آموزش ذهن و چیزا هستش که ذهنت آروم باشه و ریلکس باشی جهت آنتن زدن و جهت خدمت شما عرض کنم مسلط بودن به دازینگ، اینه که ذهنت آروم کنی. حالا دوستان عزیزم، شما چطوری ذهنتون رو آروم میکنید؟ عزیزان من، بهترین راه آرام کردن یک ذهنی که درگیری داره یا هر فردی، خود من فرقی نداره، یه هندزفری، یه آهنگ ملایم در حد 1 دقیقه، 2 دقیقه، 3 دقیقه، 30 ثانیه، بستگی به اون چیز درونیتون، از اون حس درونی که دارید، یک آهنگ ملایم گوش میدید و بین 5 بار، حداقل 5 بار، حداقل، دیگه حد اکثر با خودتون، نفس عمیق، دم از طریق دهان، بازدم از طریق بینی انجام میدید 5 بار حداقل، حین گوش دادن به این آهنگ دوست داشتنی، آهنگ مورد علاقه خودتون، حالا موین باشه، مهستی باشه، سلندیون باشه، جنیفر لوپز باشه یا ادل باشه، حالا هر کی. دوستان عزیزم، اینا رو فراموش نکنید. مباحث بسیار مهمی امروز داریم. دوستان عزیز، وقتی که ما در مورد طلا داریم صحبت میکنیم، طلا فلزی هستش که هیچ گونه هیچ گونه لایه بندی، رسوب یا چیزی روش قرار نمیگیره. ما ببین، اگه حساب کنیم مفرق به رنگ سبز در میاد، نقره سیاه میشه، 7 جوش متمایل به سیاه میشه، ولی طلا هیچ چیزی نداره. اون لایه بندی که روی چیز به وجود میاد، علاوه بر این که میگن اکسید میشه، خودش یک لایه‌ای مثل یک ضد زنگ عمل میکنه، بسیار بد هستش در مقابل طلا دوستان. چون طلا وقتی لایه‌ای روش قرار نمیگیره، وقتی یونیزه نمیشه، به راحتی پالساشا، انرژیاشا دازینگ از راه دور دوستان عزیز من میگیره. پس تا اینجا با ما باشید دوستان عزیزم. عزیزان من، نوع لباس، ببین من وقتی میام بیرون، حالا یه عده میگن آقا کمربندت فلزیه، من کفش کتونی میپوشم، شلوار نخی. بالاخره لباس نخی خیلی مهم هستش، چون حالا با دلیل عرض میکنم پیرو صحبتام که به چه دلیل لباس نخی بسیار کمک میکنه به دازور، حالا یا فقط کفش یا چرم یا نخی. ببین دوستان من، سعی کنید از این دو نمونه کفش هم استفاده کنید. اینا راهکارهایی است که تکنیکا یواش یواش داریم میریم جلو تا به شما دوستان عزیز بگیم که باید چه کار کنیم. عزیزان، دوستان عزیزم، هر بدنی ویژگی الکتریکی و مغناطیسی خاص خودشو داره. هر بدنی، بدن من، بدن دوست فیلمبردارمون، بدن شما، پس ویژگی الکترومغناطیسی خاص خودشو داره و لازم هست که پایه ها و آنتن ها با این بدن مچ بشه، یعنی کلن ست بشن و همدیگه رو بخونن و بتونن کارایی در سطح بالایی داشته باشن. عزیزان من، خدمت دوستان عرض کنم، اگر شما یک محیطی مثلا دارید دوست عزیز من، این محیط باستانی پشت سر من، فرض کن این محیط شما از فاصله 100 متری دارید میزنید. این یک سوال تخصصی بود، دیروز دوستان پرسیدن، خیلی واجب دونستم امروز بهتون بگم.
شما وقتی از فاصله دور مثلا اقدام به زدن میکنید دوست عزیز، شما از راه دور اقدام به زدن میکنید، دو حالت هستش. یا این محیط باستانی ها، ببین دوست عزیزم من میام جلوتر که آنتنا رو بهتر شما ببینید، یا این محیط باستانی ها کلن آنتن دستگاه به یک صورت محیط رو به شما میده، ابعاد آنتن ابعاد محیط باستان رو در 100 متری در 200 متری برای شما مشخص میکنه. در غیر این صورت اگر یک قبری، یک اتاقی پر از اشیاء باستان باشه، اینجا حجم بار زیاد باشه، حالا حجم طلا فرض کن زیاد هست تو اون نقطه، اولین کاری که دستگاه انجام میده تو این همه محیط باستانی اون نقطه رو به شما نشون میده، نه سازه بزرگ. ما اگر بزرگترین سازه هم داشته باشیم دستگاه کار به سازه نداره. دوست عزیز من این خیلی دوستی دیروز سوال کرد تو لای لذت بردم. اگر در یک محیط اینا نشون دهنده تخصص دوستان هستش عزیزان، پس متوجه بشید با توجه به دهنه آنتن ها. اگر یه آنتن یک محیط باستانی ها گرفت در این حد باز شد، خب شما میفهمید یک محیط باستانی در 300 متری 500 متری شما هستش و جملگی دستگاه گرفته، چون اشیاء در یک حد پراکنده هستند. ولی اگر یک نقطه از این مکان سنگین باشه دستگاه اول میره دقیق روی اون قسمت رو به شما نشون میده، بعد که رفتید بقیه جارم برای شما لوکیشن ارائه میده و آنالیز میکنه براتون. پس دوستان اینجا اشتباه نکنید که خیال کنید در یک فاصله دور شما اتاقک بگیرید، نه اصلا بزرگترین سازه باستانی هم زیر باشه دستگاه بیشترین حجم فلز موجود در زیر رو به شما نشون میده. امروز روزی هستش که من دارم یه عجیبترین تکنیک ها را، خیلی مونده ولی خیلی چیزهایی که جدید دارم آموزش میدم خدمتون ارائه میدم. پس این نکته را رعایت و دقت کنید. چنانچه در مسیر 200-300 متری 500 متری محیطی زدید و دستگاه علاوه بر محیط برگشت یک جایی به شما نشون داد، یک لحظه میبینی محیط رو میگیره، یک لحظه میبینی برمیگرده یک قسمت رو. شما بدونید بیشترین حجم طلا، بیشترین حجم اشیاء باستانی در اون نقطه است. بعد که اونو کشف کردین دوباره خطی مثل صفحه شطرنج طولی عرضی شما شروع میکنید به نقطه زدن. دوستان عزیزم یک نکته مهمی هم که اینجا باید یه اشاره کوچیک خدمتتون کنم راجع به محاسبه دهنه های آنتن و فرمول هایی است که اینجا خدمتتون عرض میکنم. دوستان با ما باشید در ادامه عزیزان من. دوستان عزیزم یه دو سه نکته بسیار کلیدی هم هست که اینجا باید خدمتتون عرض کنیم. دوستان یک موضوعی هستش، حالا به اصطلاح ما بهش میگیم رقص آنتن چپ و راست، رقص آنتن چپ یا راست. این چجوری اتفاق میفته؟ وقتی آنتن سمت راستتون روی هدف به صورت تصادفی قفل شده باشه، آنتن دست چپ سریع برمیگرده خودشو مچ میکنه. دقت کنید مسائل خیلی تکنیکی هستش. آنتن دست راست رو نقطه قفل کرده، آنتن دست چپ از مسیر خارجه. چون آنتن دست راست قفل کرده، آنتن دست چپ یه رقص شدید میاد خودش هماهنگ میکنه و لوکیشن رو به شما میده که شما در لوکیشن دقیق لوکیشن، یعنی در این لوکیشن دقیق قرار بگیرید. یا عکسش میشه، دست چپ روی هدف قفل میشه دوست من، دست راست چون از هدف یکم منحرفه میاد رو دست چپ جبران میکنه، یعنی قفل شده، هدف پیدا کرده، مونده منتظر آنتن بعدیه، سریعا برمیگرده. به این هم میگن رقص آنتن چپ و راست هر دو
آنتن که شما باید خیلی دقت کنید عزیزان و این نکات ها بسیار با دقت به ذهنتون بسپارید. فکر نکنید چرا این دستگاه یه آنتن ثابت وایساده پس چرا این اومده. خود تو دقیق زدی دوست من. حالا یا به صورت تصادفی یا اینکه جابجا شدی رفته روی هدف، یکی از آنتنات روی هدف قفل شده، آنتن دیگری میاد جبران میکنه، میگه آقا الان در راستا قرار بگیر، تو خودتا در مسیر لوکیشن اینطور وامیسه. وقتی اینطور وامیسه شما جهتتون رو یکم چیز میکنه. یا وقتی دستگاه اینطوره آنتن دست راست میاد اینجا میگه مسیر این بره، شما لطف کن خودتا در این مسیر قرار بده که دیگه دستگاه لوکیشن دقیقا دوستان به شما میده. عزیزان من در همین ادامه مبحثمون دوستان ببینید وقتی من الان آنتنا رو جابجا کنم، دو تا آنتن صافتر بردارم چون صافتره میخوان تو دید دوستان و عزیزانم باشه. ببین دوستان عزیز من یه مبحثی هستش که باید خدمتتون عرض کنم. وقتی شما در مسیر قرار گرفتی، ببین دو تا آنتن صاف چون روبروی دوربین هستن میخوام شما بگیرید. وقتی دو آنتن صاف توی مسیری هستن و در یک اندازه نیم متری هستن، شما باید بدونید که در دورترین فاصله از هدف هستید. اگر در این حد باشه که شما روی 1 کیلومتر 700-800 متر حساب کنید. همینطور هرچی ابعاد کوچیک‌تر بشه شما هی نصف کن و تا بیاد مثلا اینجا میشه 500 متر، بیاد اینجا میشه 250 متر، میاد جلو مثلا میاد اینجا میشه 25 متر. وقتی دیگه نوک آنتنا در این حد به هم رسیدن دوستان عزیزم، یعنی شما در 2 متری هستید. اگر حداقل بین دو آنتن فاصله افتاد، این زبان دازینگه، یکی از زبانهای دازینگه، یکی از فرمولهای پیچیده این دنیای ناشناخته هستش دوستان من. پس دوستان من ابعاد آنتن ها را به خاطر بسپارید. به چه دلیل؟ چون شما شب تو نور کم هستین و بتونید با توجه به ابعاد دهنه آنتن تو دل شب تو تاریکی بدونید در چند متری هدف تخمینی یا دقیق هست. اگر دازوره رو به حرفه‌ای باشید تخمینی میدونید در 500 متری یا در 300 متری هستید. اگر دازور حرفه‌ای باشید شاید با 10-20 متر کم و زیاد دقیق بزنید به هدف، بگید آقا من در 550 متری هم یا در 450 متری هم. در این حد بهتون میگم که دقیقه. پس زبان دستگاه را به ذهنتون دوستان عزیز من بسپارید. هرچه دهنه ها بازتر باشه شما در منطقه دورتر از هدفید. هرچه آنتنا به هم هی نزدیکتر بشه شما در نزدیکترین منطقه از هدف هستید. نکته بعدی عزیزان من، ذرات آن همه انرژی ندارند که شما را در یک مسیر 200 متری تجمع ذرات بخواد شما را به سمت خودش بکشونه. اینو گفتم بارها هم میگم. شاید شما در طول 30 متر 20 متر اطرافتون بزنید، حفره ذره چیزی قناتی چاه بدون به اصطلاح باری چیزی شما را به سمت خودش بکشونه. ولی دوستان عزیز دلم، تحت هیچ عنوان سرعت دستگاه روی اشیاء باستانی سالم نمیشه با اینا اصلا قیاس کرد، چون به شدت هستش. دوست از من الان با دست دارم اشاره میکنم. وقتی شما در 200 متری هم حتی باشین، من حداقل میگم، نمیگم در 700 متری که من بزنم به دل هدف. شما وقتی در 100 متری هدف باشید و یک نقطه‌ای فرض کن مایل به سمت چپتون باشه، آنتن دست چپ رو نقطه قفل کرده باشه، آنتن سمت راست با سرعت زیاد خودشو میرسونه جبران میکنه. یا اگه راست باشه آنتن راست میاد، یا اگر در مسیر دقیق باشی سریع آنتن ها، من الان دستم پشتش حالت آموزشی هستش، سریع دوستان دست ها به هم میان و شما ببین یک حالت، دوستان ببینید یک حالت اینطوری، یک حالت اصلا برای خود دازینگ دازارم
شوکه کننده است، یعنی به یک بار اتفاق میفته، خیلی ضرب العجلیه، خیلی فوری به هم میاد. شما اینجا میفهمید که نقطه مهم ما گرفتیم. اینی که شما بگید در فاصله 100 متری ذرات شما رو به سمت خودش کشونده، این یک خزعبلاته. کسی هم تو فضای مجازی یا جایی بخواد اینا رو در موردش رو صحبت کنه، به هیچ عنوان علمی نیستن، به هیچ عنوان هم روی تجربه به دست نیامدن. بنده ای که دارم تمام تجربیاتم بدون کوچکترین چش داشته در خدمت دوستان قرار میدم. اولش که به خواست اهورامزدا و کیهان هستی خداوند و بزرگ بود که به واسطه این دازینگ ما را به همه چیز رسونده. منم قول دادم کل تکنیک های ریز و درشت دازینگ در اختیار دوستان قرار بدم. دوستی بیاد بگه دوست من ذرات منو تو 200 متری کشونده، اصلا ذرات در اون حد کشندگی ندارن دوستان که شما رو بخواد بکشه. شاید 10 کیلو اکسید نقره تو یک مقبره، تو یک قبری 1 کیلو 2 کیلو نقره پوسیده باشه که اون شما رو میکشونه، ولی با توجه به سرعت آنتن بازم شما متوجه میشین که جنس آسیب دیده است، جنس سالمی دوستان عزیز من نیستش. دوستان در ادامه با ما باشید عزیزان من. دوستان عزیز مجدد خدمتتون هستیم. ببین دوستان من، لباس های طبیعی کتان، پنبه و پشم، ببین عزیزم، کتان، پنبه و پشم بهترین انتخاب هستن. حالا به چه دلیل؟ به دلیل اینکه الکتریسیته ساکن ایجاد نمی کنن دوستان و نه روی بدن تاثیر دارن دوستان عزیزم، نه روی دازینگ عزیزان. لباس هایی که نایلون یا پلیستر هستن یا از مواد به قولی پلاستیکی ازشون استفاده شده، باعث ایجاد بار الکتریکی و اختلال در انرژی بدن میشن. اینا رو نکته هستن دوستان، الکی نرو بیرون بگو من اشتباه زدم. شاید واقعا فوق العاده دازور حرفه‌ای باشی، ولی خب میری به اشتباه میخوری به خاطر همین مسائل پیش پا افتاده. حالا ما میگیم متریال خود آنتن باید چی باشه؟ ساخت ژرمن باشه، ژرمنی اصل باشه، بدون ناخالصی باشه، درصد خلوص مس و رویش میلیمتری محاسبه شده باشه، چون ما میدیم متالورژی آنالیز میگیریم دوستان عزیز تا بفهمیم دستگاه در چه قدرت و در چه کیفیتی هستش. ما اگر قرار باشید دستگاه هم بدیم دست دوستی یا کسی یا براش بفرستیم بخواد کار کنه، ما اینو اول در محیط‌های باستان تست میکنیم، حتما 2 تا جا به ما نشون میده، عمقا رو دقیق میزنیم، بعد اقدام میکنیم برای فرستادن. دوستان عزیز من بازم تاکید کردم همین منطقه‌ای که الان ما درش هستیم، حالا نمیدونم به چه دلیل این همه ظرف‌های زیادی ریخته شده، حالا دلیلش اصلا برای من مشخص نیست. اینجا کارگاه ساخت سفالی بوده، اینجا چه دنیایی بوده برای ما ناشناخته مونده و هست. دوستان من عزیزان، محیط های باستان بهترین مکان هایی هستند که ما بتونیم دستگاه را تست کنیم و خدمت دوستان ارائه بدیم. ببین الان من خودم سفال، قدم به قدم گام به گام ما اینجا سفال داریم و ساروچ های متفاوت. دوستان عزیز دلم، نکته بعدی هم که میخوام خدمتتون عرض کنم، قبل از اینکه میخوام شروع کنیم و نقطه به ردیابی، اقدام به ردیابی کنی یا نقطه بزنی، شما اول یک قطعه همون طلا، همون نقره، همون چیزی که در دستت هست، تو دستت هست، بنداز 20 متری 5 متری توی محیط دیگه، یه تستی اونجا بزن تا این ذهن آمادگی پیدا کنیم ببینه دازور چطوری خودش بو میکشه. این یک سگ ژرمن شپرد یا نمیدونم سگای خارجی که بو میکشه، میره یه گرم مثلا مواد از دل چمدونای توی فرودگاه یا توی مثلا اتومبیلی بیرون میکشه. 1 گرم طلا 2 گرم طلا بنداز جلوت، همونجا یه تست بزن، واکنش های دستگاه را در نظر بگیر، قفلش هم در نظر بگیر تا ذهنت آماده باشه و ذهنت همیشه
اینا توش ثبت بشه دوست من، که شما میتونید در بهترین مکان ها هم راحت بهترین کلاس های آموزشیتون رو برای خودتون داشت. حتی توی محیط باستان، اصلا تو محیط باستان رفتی انگشتر تا بنداز 2 متری 3 متری یا نقره تا یه دستگاه بذار تا این ذهن خیلی چیزها را هی به خودش بسپاره و درونش عین لیزر حک بشه. دوستان من، نکات خیلی مهمی هستش دوستان که دارم خدمتتون عرض میکنم. موفقیت به مویی بنده. یک حفاری میبینی حفار از حفاری بد انجام میده، میاد یک چاله میکنه، ابعاد چاله رو رعایت نمیکنه، حالا یا رگ آب رو رد میکنه یا معدن اشتباه میکنه یا اشیاء باستان از بغلشون رد میشه. چطوری؟ تو ابعاد گرفتن میبینی آقا 20 سانت 30 سانت خطای محاسباتی هستش رد کرده. این باعث میشه که اصلا زندگیش عوض بشه. اولا حس ناامیدی، حس سرخوردگی. حالا اگر یه ذره دقت کرد و 20 سانتی متر 30 سانتی متر جنسشو در میورد. دوستان به همین که میگم دازینگ میلیمتری هستش، باید رو میلیمتر روش حساب کرد عزیزان دلم. و ابعاد و فاصله هم هیچ گونه معنی براش نداره. من الان اینجا رو که بخوام آن بزنم تا پای خود این تقریبا پایه همین تپه سنگیمون رو میگیره. آره ارتفاع صخره‌اش اینجا به نظر میاد خیلی بلند هستش. من یه آنتن اینجا که بزنم نیازی به جابجایی تا اول سر بالایی تپه ندارم، یعنی تا حدود 300 متر حداقل 400 متر، چون من حرفه‌ای ام. ولی دوستان شما خواهش میکنم 50 متر به 50 متر 100 متر به 100 متر جابجا بشید و نقاطتون رو عزیزان من با دقت هرچه تمامتر بزنید. دوستان در ادامه با ما باشید. عزیزان من خدمتتون عرض کنم دازینگ یک علم هستش، علم وابسته به انسان، ابزار به اضافه محیط. متوجه ارزم که شدین. دازینگ یک علمه، هنر وابسته به انسان به اضافه ابزار و به اضافه محیط. این سه چیزی که به هم دست به دست هم بدن شما را مسلط میکنن که یک دازور حرفه‌ای نه ابر حرفه‌ای بشید. دوستان عزیزم یه موضوع هم که اینجا باید براتون عرض کنم دوستان، حالا سنس دستگاه که ما میگیم دستگاه سنس بشه، شما میتونید ببینید. من همینجا که میخوام سنس کنم یه تیکه سفال باستان دقیقا زیر دستگاهمون بود. ببین ما سنمونه دستگاهمون رو با محیط ست میکنیم یا سنس میکنیم، یا اینکه دستگاه رو چند ثانیه رو زمین قرار میدیم، چند ثانیه، یا اینکه اصلا نیم گرم از خاک محیطم به دستمون میزنیم با خود انگشتر. و سنس سوم اینه که بعضی از دوستان نوک آنتنا رو زمین خیلی ها میذارن، یه عده هم یه سنس مثلا رو به آسمون میگیرن که تو هوا مثلا سنس کنن. ولی غالبا دازینگ باید رو زمینه که در اون محیط قرار گرفتی سنس کنید. اینو در نظر داشته باشید. حالا دوستان من شما همینطور که مشاهده میفرمایید اگر ما این منطقه باستانی رو بخوایم دستگاه بزنیم، مثلا ما یک دستگاه از پایین، ببین ما میخوام آنتنا تو دقیقا تو ویدیو مشخص باشه، تو فیلم ببین ما یه آنتن زدیم. خب آنتن نگرفت دوستان من، آنتن نگرفت. اینجا ما باید چیکار کنیم؟ اینجا ما اون سر بالایی که تو روبروتون هست باید همینجا یه فکری یه برنامه‌ای براش بچینیم تا جایی که مسطح هستش و به شما میدون میده که دستگاهتون رو بزنید، دازینگتون رو بزنید. من الان همینطور که میبینید من نشستم که بهتر مثلا مشخص باشه فیلمم رو پایه ها و آنتنا باشه. ببین دوست من، خب وقتی من مسیر
جنوب به شمال رو زدم. ببین دوستم 3 بار میخوام تاکید کنم که من 3 نقطه زدم: شمال غرب، شمال شرق، شمال غرب رو زدم. خب اینجا ما باید چیکار کنیم؟ اینجا به خاطر اینکه دازور اذیت نشه، شما دوست عزیز من از سر بالایی دستگاه نمیزنی بری بالا. این اشتباه محضه. هم رو ذهن خستگی، شما شاید متوجه نشید بگی من قدرت بدنیم بالاست میرم، اشکالی نداره. نه دوست عزیز من، میلیمتری هستش دازینگ. شما باید طی مسیری که تا کوپایه انجام دادید بعد برید از بالای محیط از روی صخره را تست میکنید، گام به گام میایید پایین. این نکته رو داشته باشید، نرید پای سر بالایی شروع کنید به دازینگ زدن. اولا شما قدرت مانور دستگاه میاد پایین تر، چون ارتفاع باعث میشه که شما حد زیادی نتونید بالا سرتون رو بگیرید. ولی اگر بالای کار باشید دوست عزیز من، راحت میتونید زیر پا تا تحت پوشش قرار بدی. این خیلی حرفه، یعنی باید دقت کنی. تا شما بخواید برید بالا حداقل 20 بار 30 بار باید این منطقه رو بزنی، به اونم با خستگی کامل تا برسی رو صخره که بار آیا داره یا نداره. خب شما برو بالا، اول گوردخمه ها رو بزن، بعد رو به سمت برگشت بیا تا موقعی که اولین ردیابی تو زدی و تا کوپایه رو صاف کردی. پس تا اول دامنه رو بزن، از دامنه به بالا رو میری برعکس، از بالا شروع میکنی و میای پایین. دوستان عزیزم با ما باشید. عزیزان من ببینید عزیزان، ما نکات آموزشی فوق حرفه‌ای F0 تا 100 آنتن ها رو که بیش از چندین فرمول رفت و برگشت آنتن داریم تو یک پارت ویژه به زودی میذاریم خدمتتون که معجزه کنه. یک مبحث یا اینجا اشاره کنم کلیدی هستش واسه همه دوستانی که الان در حال دازینگ زدن هستش. دوستانم گاهی آنتن ها فقط یک حرکت ساده ندارن دوستان، بلکه چند حرکت پشت سر هم یا همزمان دارن. متوجه هستید؟ میبینی یک لحظه دوست من اگه دقت کنی رو پایا، یه لحظه میبینی یک لرزش سری داره، سری میاد قفل میکنه، یک تکون جزئی داره، سری بر میگرده، یک لرزش خیلی. اینا رو دقت کنید وقتی به چنین محیطی خوردید. حالا اینا رو در پارتای بعدی میگم خدمتتون، اساسی و کلیدی و نکته به نکته ریز کارا رو واسهتون میگم که یه سکه رو بتونی از عمق 2 متری زمین بیرون بکشی، از عمق 10 متری، از عمق 5 متری هم بتونی یه ظرف کوچیک چی بگم در حد یک لیوان خیلی کوچیک یا یه پیک رو بتونید اونجا در بیارید. عزیزان من، عزیز دلم، حرکت واکنش آنتن ها وقتی به صورت چیز میشه که یک لرزش داره یا یک چیز داره، معمولا اهداف واقعی یا دفینه های ترکیبی هستن. دفینه های ترکیبی میبینی میکسی از خیلی از اجناس دوست من، یه میکسی از طلا، نقره، مفرق، خفجوش، سنگ های قیمتی. اصلا شما به یه سفیدخونه، به یک گنجینه در درون یک حالا مقبره یا در دل یک تپه تومولوس هرچی بخورید حجمش زیاد باشه و میکسی از فلزات مختلف، طلا، پلاتین، نقره، مفرق، خفجوش، سنگ های قیمتی، هر آن چیز باشه، دستگاه خیلی ببین دوستان این نکته را دقت کن، بحث آموزش هستش. دستگاه یه لرزش کوچیکی داره که اونو با شما زیر نظر بگیرید.
یک لرزش کوچکی داره و بلا فاصله قفل میشه. حالا اگر از فاصله دورم باشین بازم براش فرق نداره، لرزشاشو انجام میده دوباره میاد به هم. شما اینجا بدونید با مجموعه ای از جنس های بی نظیر طرف هستید، با یک خزانه. ببین دوستان این فرمول خزانه است که بهت گفتم. من تو پارتای بعدی ریز حرکات رو براتون میگم، ولی اینا خواستم لازم دونستم اینجا خدمت دوستانی که در کار حالا معدن، رگه های آب و اشیاء باستانی هستن، علاقمندن، دوست دارن توی حوزه فعالیت کنن و تقدیم موضوع های کشور کنن، یا به نوعی حالا انشالله که قوانینی کشور تصویب کنه بتونی کسی چیزی پیدا کرد ببره بده به خود موضوع داخل کشور، پولش اونجا بگیره، حداقل هیچی از کشور بیرون نره. ما که امیدمون اینه که اندازه یه سر سوزن چیزی از کشور نره، چون تمدن ایران کلاس ایرانه، ابهت و پرستیژ کل ایران به این بزرگی و امپراتوری ایران هستش. پس دوستان من وقتی بازم تاکید میکنم، خواهش میکنم این نکته را چند بار پیگیری کنید. در ضمن یه چیز یادم رفت بهتون بگم، پارت آموزش قبلی ها ما ساعت آپلودش به هم خورد به دلیل قطعی برق، نبود اینترنت، خلاصه چی بگم، به قول من میگه دست به دلم نزن، ساعت آپلود فیلممون بد شد. اون پارت خواهش میکنم ببینید، نکات خیلی ریزی توش هست. دوستانی که ندیدن خواهش میکنم دوبار ببینن، ببینه واکنش طلا رو نقره چیه، نقره رو طلا چیه، رو سازه چیه. اینا رو تو پارت گذاشتیم، متاسفانه ساعت به این دلیل جابجا شد. خب دوستان میریم رو بحث اصلیمون. وقتی عزیزان من شما یک دستگاه زدید، عیناً دستگاه با شلاقی با هم اومد، شما با یک نوع فلز که خوراکتون هست مواجه هستید، یا طلا یا نقره یا هر چیز دیگه. ولی چنانچه دوست من این نکته کلیدی ها بگید، چنانچه حین زدن، ببین الان بحث آموزش من با دستان مجبورم یه تکونای آنتنا رو بدم، به محض این که حالا چه از فاصله دور چه از فاصله نزدیک یک احساس لرزش پاندولی بهتون دست داد، حالا چه توی یه دست، چون ممکنه یه دست نزدیکتر به خود هدف باشه، چه تو دو دست اگر رو محیط باشن. چنانچه این حرکت ها بین یک آنتن یا دو آنتن دیدی که حرکت یک ذره لرزش کوچیک و بعد قفل شد، مطمئن باش که به دل خزانه زدی به جایی که میکسی از اشیاء باستانی هستش و باید جشن بگیری. دوست من اینا نکاتی هستند که برای اولین بار من به جرئت میتونم بگم دازور علی در خدمتتون میذاره، دازور علی طهماسبی بختیاری. تمام این فرمولا رو من دارم در اختیارتون میذارم دوستان، هیچ جایی کپی برداری نشده، از هیچ مرجعی ما نگرفتیم. تمام این فرمولا حاصل 30 سال تجربه است دوست عزیز من. هر کسی بخواد کوچکترین فرمولا در اختیار دوستی، گروهی، کلاس آموزشی بذاره، میگه من میلیون‌ها تومن میخوام تا 2 تا فرمول بهت نشون میدم. انشالله من در این دنبال این هستم که در شهرهایی مثل اصفهان، شیراز، تهران کلاس حضوری بذارم برای دوستان، تبریز، بالاخره شهرهای بزرگ، همچنین شهرهای باستانی کلاس بذارم که دوستان از نزدیک بیان حضور پیدا کنند و از نزدیک شاهد این همه هنر باشن و به ذهن مبارکشون بسپارن و برگی از زندگیشون رو ورق بزنن که پر است از موفقیت و چیزهای باور نکردنی. دوستان در این حد بهتون بگم که قدرت دازینگ این هستش، فقط خواهش میکنم ریز و نکات رو بگیرید و ساده از کنارش رد نشید. فضای مجازی هم پر است از آموزش های عجیب و غریب. دوست من خواهش میکنم نکات مثبت و نکات کلیدی ها بگیر عزیز من و به هیچ عنوان دنبال مسائل حاشیه‌ای نباش و
خودت و ذهنت هم یک ثانیه درگیر نکن. بابا ذراتی وجود نداره دوست من که بتونه از 200 متری شما رو به اون سمت بکشونه. آقا اکسید میتونه، اکسید نقره میتونه این کارو کنه، ولی سرعتش کمه. ولی جنس باستانی سالم به راحتی هرچه تمامتر با سرعت زیاد شما رو میبره سمت خودش، شما رو میبره روی هدف و دقیق شما رو نیم متری هدف هم که قرار بده، شما توی حفاریتون ابعادتون رو بزرگتر میکنید و به دل هدف میزنید. دوستان در ادامه با ما باش. دوستان عزیز، ما فکر میکنیم این نقطه فرضیمونه که کاب پنگ کردیم. ببین این میله مهار کوتاه کابلمونه. حالا به چه دلیل؟ مثلا ما به خاطر عمق کم میگیم عمق کم، عمق بالای 1 متر 1.5 متر، از ارت کوتاه استفاده میکنیم هر 4 جهت کابلمون. ببین اگر نقطمون اینجا باشه، این منطقه باشه، اینا دارم براتون توضیح میدم دوستان. چنانچه این منطقه مثلا الان ما روش زوم کردیم، این منطقه ما باشه، میخوام ریز کارا به ذهنتون بسپارید. چنانچه دستگاه با شدت گرفت. ببین دوستان من بس آموزش هستش، چنانچه دستگاه من الان آموزش دارم میدم، اصلا رو دستام خودم عمدن دارم برای شما توضیح. اگر شلاقی اومد و گرفت، این یک فلز طلا هستش یا نقره، چون یک باره میاد. ولی چنانچه دوستان اینو تاکید میکنم، چنانچه شما یک لرزش خیلی جزئی داشتید، حالا چه روی آنتن، مثلا آنتن دست راستون بیرون از محیطه، این آنتن یه لرزش کوچیکی داره، این میاد جبران میکنه براش، یا این هستش داره یه تکون میخوره این میاد، یا دوتاش یه لرزشی دارن و یهو به هم برخورد میکنن، شما بدونید که بهترین اشیاء باستانی اونجاست. بدونید که دنیایی از طلا، نقره، مفرق، خرجوش، شاید سنگ های قیمتی، اصلا یک خزانه اونجاست. این است که میگم دوستان عزیز، انرژی های عجیبی اونجا ساطع میشه که دستگاه به این شدت یک لرزشی داره و فوری به هم میاد، فوری دچار قفل میشه. حالا اگر محیط، شما این کابل ما میگیم کابل که برای از افراد آماتور تا افراد حرفه‌ای، من خودم از هر 5 باری که نقطه زنی میکنم 2 بار 3 بار از کابل استفاده میکنم، بقیه‌شو نمیکنم. این بحث حرفه گریه. حالا اگر محیطمون بزرگتر باشه، آقا ما زدیم حالا محیطمون 5 برابر اینه، ما میخوایم بیشترین شدت، حالا اون حرکت لرزشی دیگه تو ذهنتون بمونه، حالا ما میخوایم بفهمیم بیشترین حجم طلا کجاست، درسته؟ ما اگر اینجا یه سرعت اومد جابجاش کردیم، اونجا یه سرعت دیگه اومد و جابجا کردیم، سرعت ها رو با هم مقایسه کردیم، فرض کن یعنی کابل 4 بار ما جابجا کردیم رو نقطه A B C D. حالا فرض کن رو نقطه D شلاقی تر اومدن به هم، شما درست این منطقه لوکیشنش به شما داده، شما در اون منطقه خاصی که کابلا زدیم حفاری میکنین و ابعادتون هم کمتر از 1.5 در 1.5 نباشه دوستان. حداقل ابعاد حفاری 1.5 متر در 1.5 متر هستش، بسته به نوع جنس. شما به خزانه بخورید 10 متر در 10 متر بخواید بردارید، ما حداقل داریم حساب میکنیم در عمق 1 متر باید 1.5 در 1.5 شما خاک برداری بکنید. دوستان عزیز به این دلیل است که گفتم اینجا مبحث کابل براتون توضیح بدم که هم یه یادآوری باشه. فرض کن نقطه هست این و ما لرزش داریم و بلافاصله قفل داریم، اینجا اشیاء بسیار مهمی دفنه، میکسی از اجناس هستش و دنیایی از انرژی داره بالا میاد که حتی روی طلا هم با اینکه خوراک شما طلاست، دستگاه یه لرزش بعد گیرندگی داره، یعنی دنیایی از جنس‌های سالم دست نخورده و بکر چندین هزار سال، حالا ایلامی، هخامنشی، اشکانی، سلوکی، اشکانی یا ساسانی هستش. دوستان عزیز با ما باشید در پارت های بعد و نکات های ریز بعد. ما و ریز یا در خدمتون هستیم، خواهش میکنیم ویدیوها را با دقت نگاه کنید. دوستان عزیزم مانا و پایدار تا پارت بعد عزیزان جانم.